میگن از بین تمام پادشاهان مغولی که بعد از چنگیزخان حکومت کردن فقط یک نفر بود که میتونست یاد و خاطره اقتدار چنگیز رو زنده کنه و اون تیمور لنگ بود. کسی که اگر مرگ مجال بیشتری بهش میداد احتمالاً امپراتوری وسیعی میساخت از چین تا دروازه‌های شرقی اروپا و تاریخ جور دیگه‌ای نوشته میشد. شروع ماجرا برمیگرده به اواخر قرن 14 میلادی، زمانی که امپراتوری عثمانی سرگرم نبرد با اروپایی‌ها و بیزانس بود و هنوز نتونسته بود قسطنطنیه رو به دست بیاره. شهری که سالها بود هر امپراتور و پادشاهی که در عثمانی سر کار میومد تلاش میکرد که فتحش کنه و به آخرین نفسهای امپراتوری بیزانس هم پایان بده. کاری که تنها از دست سلطان محمد فاتح بر اومد که تو سال 1453 میلادی رقم زد. اصلا لقب فاتح رو هم به همین منظور بهش دادن. این رو هم بگیم که قسطنطنیه عربی شده کنستانتینوپل هست که به افتخار قیصر روم کنستانتین یکم روی این شهر نامگذاری شد. اما 57 سال قبل از اینکه سلطان محمد فاتح این شهر رو فتح کنه، عثمانی ها به رهبری سلطان بایزید یکم شهر قسطنطنیه رو محاصره کرده بودند. توی این دوران سرزمین‌های شرقی و غربی قسطنطنیه توسط امپراتوری عثمانی فتح شده بود و تنها این شهر به واسطه قدرت دفاعی و موقعیت استراتژیک بسیار قوی که داشت تونسته بود ایستادگی کنه. تو همین سالها، یعنی سال 1396 میلادی، سلطان بایزید پادشاه عثمانی تونسته بود اروپایی ها رو در جنگ صلیبی نیکوپولیس، یکی از آخرین جنگ های صلیبی قرون وسطا، شکست بده و حتی فرصت این رو داشت که سرزمین های تحت تصرفش رو نیز وسعت ببخشه. اما یک خبر مانع از لشکرکشی سلطان عثمانی شد. خبر حاکی از این بود که فرماندهی خشن و بیرحم از نوادگان چنگیزخان به اسم تیمور امپراتوری خودش رو تا مرزهای پادشاهی عثمانی گسترش داده و حالا تهدیدی بسیار جدی به حساب میاد. اما قبل از اینکه از تقابل عثمانی و امپراتوری تیموری در مرزهای آناتولی صحبت کنیم، باید یکم در مورد تیمور و امپراتوریش بیشتر بدونیم. امپراتوری تیموریان یک حکومت ترکی مغولی بود که بنیانگذارش هم خود تیمور لنگ بود. از این جهت بهش تیمور لنگ میگفتن که تو یکی از نبردهایی که در مسیر ساخت امپراتوریش داشت، پای راستش جراحت سنگینی برداشت و از اون به بعد لنگ میزد و با عصا راه میرفت. از این جهت بهش تیمور لنگ خطاب میشد. تیمور تو سال 1335 در قبیله برداس و در یک خانواده اشرافی متولد شده بود. پدر تیمور یک جنگجوی مغولی بی‌نظیر بود و همین سبب شد تا تیمور خیلی زود تو سوارکاری و تیراندازی مهارت پیدا کنه. تو سن 22 سالگی تونست به رهبری قبیله خودش برسه و شورش‌ها و تهدیدهای خارجی رو برطرف کنه. اون رفته رفته روابطش رو گسترش داد و شروع به تصرف شهرهای اطراف کرد. طولی نکشید که به ماوراءالنهر رسید و سمرقند رو پایتخت خودش اعلام کرد. تا سال 1370 میلادی تیمور به بیشتر آسیای مرکزی حکومت کرد. 8 سال بعد به توختامیش کمک کرد تا به تاج و تخت خاقانات قوپچاق برسه. این حکومت در منطقه شمال بازمانده بخشی از امپراتوری مغولی بود که چند تکه شده بود. تیمور تو سال 1381 میلادی وارد فلات ایران شد و تا سال 1389 یعنی 9 سال بعد حکومت‌های محلی زیادی رو که داخل ایران بودن به سلطه خودش درآورد و حتی تا قفقاز پیشروی کرد. گفته میشه ویژگی‌های تیمور بسیار شباهت به چنگیزخان داشت. مثلا حملات تیمور بر پایه ایجاد ترس و وحشت مردم بود. اون فرماندهی خونخواه بود که جمعیت زیادی رو به قتل رسوند و بسیاری رو به بردگی گرفت و اگر مقاومتی میدید شهر و مردم داخلش رو به آتش میکشید. حتی میگن تو مرکز شهر برج‌هایی از جمجمه کسانی که کشته بود میساخت تا بقیه حساب کار دستشون بیاد. وقتی تیمور قفقاز رو تصرف کرد به این معنی بود که حالا با خاقانات قوپچاق همسایه شده و درگیری با اونها اجتناب ناپذیر شده بود. توختامیش که گفتیم خودش به کمک همین تیمور به تخت نشسته بود، از ترس فتوحات تیمور خیلی زود خودش رو آماده جنگ کرد. جنگی که 2 بار بین سالهای 1391 تا 1395 میلادی رخ داد و توختامیش هر دو تا جنگ رو از تیمور شکست خورد. اما این طرف تو امپراتوری عثمانی سلطان بایزید یکم همزمان با اینکه قسطنطنیه رو محاصره کرده بود کنترل حکومت‌های محلی شرق آناتولی رو نیز به دست گرفت. این سلطه زیر نظر عثمانی به مزاج حاکمان این سرزمین‌ها خوش نیامد و از اونجایی که خودشون هم توان مقابله با عثمانی رو نداشتند به دربار تیمور رفتند تا تیمور رو با خودشون همراه کنند. از اون طرف داشتن متحدین جدید در آناتولی موقعیت بسیار خوبی به تیمور میداد.
علاءالدین بیگ یکی از اولین حاکمان آناتولی بود که با تیمور متحد شد. اون حتی زمانی که سلطان بایزید درگیر نبرد با صلیبیون بود به آنکارا حمله کرد و تلاش کرد تا این شهر رو تصرف کنه که با پیروزی عثمانی در جنگ صلیبی سلطان بایزید خودش رو به جنوب شرق رسوند و علاوه بر تصرف گونیه مرکز حکومت علاءالدین بیگ خود علاءالدین رو نیز اعدام کرد. بایزید متوقف نشد و سیواس رو نیز به سرزمین‌های تحت تسلطش اضافه کرد. این موجب شد تا امپراتوری تیموریان و عثمانی به یک مرز مشترک برسند. با تمام این تنش‌ها هنوز شرایط به جایی نرسیده بود که دو امپراتوری رو به جنگ سوق بده. اما وقتی سلطان بایزید از یک فرمانده وفادار به تیمور در آناتولی درخواست مالیات کرد، شرایط به کلی تغییر کرد. تیمور پیکی به سلطان عثمانی فرستاد به این متن: عاقل باش و توبه کن و انتقام مرا از خودت دور کن. تو مورچه‌ای بیش نیستی، فیل‌ها رو تحریک نکن تا پایمال نشوی. ولی سلطان بایزید در پاسخ چنین گفت: اگر از لشکر تو فرار کنم تمام زنانم به عقد تو درآیند، اما اگر تو بگریزی زنانت متعلق به من و سپاهم باشد. این چنین شد که تیمور گورکانی لشکرش را آماده کرد و به سمت غرب به راه افتاد. تیمور خودش رو به مرزهای غربی رسوند و تو سال 1400 میلادی ارمنستان و گرجستان رو فتح کرد و هزاران نفر رو به قتل رسوند. از طرف دیگه تیمور برای اینکه عثمانی با سلطنت مملوک مصر و سوریه متحد نشه، دمشق و حلب رو نیز به آتش کشید و تصرف کرد. با این کار راههای ارتباط زمینی عثمانی رو به کمک‌های خارجی بست. حتی تا یک سال بعد تیمور سیواس رو نیز تصرف کرد و تبدیل به یک پایگاه نظامی کرد. کار به جایی رسید که تیمور به دروازه‌های آنکارا رسید و این شهر رو محاصره کرد. این باعث شد بایزید علیرغم میل باطنی از محاصره قسطنطنیه دست بکشه و نیروهاش رو به سمت آناتولی هدایت کنه. با سررسیدن نیروهای عثمانی در ژوئن 1402 میلادی به آنکارا، تیمور محاصره رو رها کرد و عقب نشینی کرد. اما این عقب نشینی تاکتیک نظامی تیمور بود تا بایزید رو از موقعیت دفاعی خودش دور کنه. تیمور به سمت شرق به راه افتاد و بایزید با خیال اینکه تیمور سرزمین‌های شرقی رو ممکنه تصرف کنه، مجبور به تعقیب تیمور شد. دقیقاً همون چیزی که تیمور می‌خواست. بایزید امیدوار بود که لشکر تیمور رو در مسیر بازگشت تو منطقه‌ای جنگلی و کوهستانی گیر بندازه تا به این طریق تیمور نتونه از سوار نظام کماندار خودش که بخش قابل توجهی از ارتشش رو تشکیل میدادن استفاده کنه. این به اون معنی بود که تیمور یا باید از آناتولی به کلی عقب نشینی میکرد و یا در موقعیتی که قوای نظامیش در ضعف بودن میجنگید. اما تیمور راه سومی پیدا کرد. ارتش بزرگ تیمور به یک باره ناپدید شد و نیروهای عثمانی نتونستن اونها رو پیدا کنند. در واقع تیمور برخلاف تصورات به سمت جنوب غربی حرکت کرد و ارتش عثمانی رو دور زد و به آنکارا برگشت و محاصره رو از سر گرفت. وقتی سربازان بایزید در شرق به دنبال تیمور میگشتند، خبر اومد که تیمور در آنکاراست و دوباره شهر رو محاصره کرده. بایزید هیچ چاره‌ای نداشت که به سرعت و قبل از تصرف شهر خودش رو به آنکارا برسونه. نیروهای عثمانی بعد از تعقیب و گریزی طولانی و خسته کننده به آنکارا رسیدند و نبرد در موقعیت و شرایط مطابق خواسته تیمور اتفاق افتاد. تعداد نیروهای تیمور به بیش از 120,000 نفر میرسید، در حالی که ارتش بایزید حدود 80,000 نفر بود و گفته میشه سلطان عثمانی نزدیک به 20,000 نفر رو در طی این تعقیب و گریز به خاطر آذوقه و خستگی از دست داده بود. در نهایت ارتش دو امپراتوری در 28 ژوئیه 1402 در دشت چوبک شمال شرقی آنکارا مقابل هم سفارایی کردند. ارتش تیمور شامل نیروهای مغول تاتار، تعداد زیادی سوار نظام تیرانداز و چند ده فیل زره‌پوش بود که از فتوحاتش در هند به دست آورده بود. در این سم ارتش عثمانی از نیروهای قدیمی سلجوقی، مزدوران تاتار، شوالیه‌های ویژه سلطان و نیروهای کمکی سرب به رهبری استفان لازارویچ تشکیل شده بودند. تیمور نیروهای کماندار خودش رو به 4 دسته تقسیم کرد: یک گروه در مرکز، 2 گروه در جناحین و 1 گروه پشتیبان. فیل‌های زره‌پوش که قابلیت پرتاب آتش نیز داشتند در خط مقدم ارتش تیمور قرار گرفتند. بایزید در خط جلوی خودش ابتدا کماندارانش رو، بعد پیاده نظام و در نهایت سوار نظامش رو قرار داد. نیروهای سرب رو در جناح چپ خودش و نیروهای آناتولی و مزدوران تاتار رو در سمت راستش چینش کرد. جنگ با حمله سوار نظام کماندار تیمور از جناحین شروع شد. در ابتدا جناح راست تیمور با نیروهای سرب درگیر شدند.
سرب‌ها تونستن مقابل کمانداران تیمور مقاومت کنند و خساراتی رو به اونها وارد کنند. موج دیگه‌ای از سوارکاران تیمور برای کمک به این جناح اضافه شدند و این بار تلاش کردند تا نیروهای عثمانی رو دور بزنند. اما نیروهای استفان لازارویچ همچنان تونستن موقعیت خودشون رو حفظ کنند. در همین حین جناح چپ تیمور به نیروهای مزدور تاتار عثمانی توسط شاهزاده سلیمان فرماندهی میشد حمله کردند. فیل‌های زره‌پوش نیز وارد عمل شدند و مرکز دو سپاه نیز وارد درگیری شد. اما در همین اوضاع و احوال اتفاق غیرمنتظری در سپاه عثمانی رخ داد و حدود 20,000 نیروی تاتار عثمانی جناح خودشون را تغییر دادند و به ارتش تیمور پیوستند. شاهزاده محاصره شد و بایزید مجبور شد نیروهای پشتیبانش را برای کمک بفرسته. تیمور نیروهای سرب رو در جناح راست تحت فشار بیشتری قرار داد. استفان لازارویچ پیکی به سلطان فرستاد که تا فرصت هست بهتر عقب نشینی کنید، اما سلطان این پیشنهاد رو رد کرد. در عین حال به شاهزاده سلیمان که به شدت تحت فشار نیروهای تیمور بود دستور داد تا برای نجات خودش عقب نشینی کنه و لازارویچ به همراه نیروهاش برای پوشش عقب نشینی شاهزاده به اون جناح کمک کنه. تیمور که شرایط رو مناسب دید نیروهای پشتیبانش رو فرستاد تا حلقه محاصره‌ای از دو جناح ایجاد کنه. نیروهای لازارویچ که شدت حملات رو دیدن به سختی از محاصره خارج شدند و عقب نشینی کردند. حالا سلطان بایزید در مرکز میدان جنگ توسط ارتش تیمور محاصره شده بود و به سختی مقاومت میکرد. شاه عثمانی با اینکه موقعیت به مراتب ضعیف‌تری داشت به شکل بسیار خوبی تونست مقاومت کنه. حتی تونست محاصره رو بشکنه و راهی برای فرار از مهلکه پیدا کنه. اما یکی از سربازان تیمور تیری به سمتش پرتاب کرد که این تیر به اسب سلطان برخورد کرد و سلطان نقش بر زمین شد و به دست تیمور به اسارت گرفته شد. این برای اولین بار در طول تاریخ بود که یک سلطان عثمانی اسیر شده بود. اگرچه در این نبرد هر دو سم متحمل خسارات سنگینی شدند، ولی این نبرد یک پیروزی قاطع برای تیمور به حساب می اومد. گفته میشه تیمور سلطان عثمانی رو داخل قفسی آهنین کرد و اون رو به اسارت با خودش برد تا اینکه در نهایت سلطان بایزید مدتی بعد در همین اسارت مرد و لکه تحقیرآمیزی بر تاریخ امپراتوری عثمانی باقی گذاشت. خود تیمور نیز سرزمین‌هایی که بایزید از حاکمان آناتولی تصرف کرده بود رو به حاکمانشون برگردوند و خود مسیر فتوحاتش رو از شرق به سمت چین ادامه داد. اما تو سال 1405 میلادی در مسیر فتح چین بیمار شد و درگذشت. بعد از مرگ تیمور امپراتوری بزرگش نیز رفته رفته رو به نابودی گذاشته شد. اون طرف ماجرا بعد از شکست عثمانی از تیمور این امپراتوری وارد یک جنگ طولانی داخلی بین پسران بایزید بر سر جانشینی شد. این حوادث دوران بسیار تاریکی رو در امپراتوری عثمانی رقم زد که حتی ممکن بود منجر به سقوط و نابودی این امپراتوری بشه. ما هم تا همینجا این داستان جذاب رو به پایان میرسونیم. امیدوارم ویدیو مورد پسندتون واقع شده باشه.